سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. در این ویدیو میخوام باهاتون درباره یکی از پیچیده ترین و البته کمتر گفته شده ترین بخش‌های جنگ اطلاعاتی و نظامی در منطقه صحبت کنم. چیزی که خیلی ها اصلاً ازش خبر ندارن یا اگر هم شنیدن عمق ماجرا رو نمیدونن. بازسازی کامل شبکه تدارکات مقاومت در غزه بعد از سقوط دولت سوریه. شاید بگید چرا این موضوع انقدر مهمه؟ الان براتون باز میکنم. از چند دهه پیش، یعنی از دهه 60، سوریه به یکی از اصلی ترین مراکز پشتیبانی برای گروه‌های مقاومت فلسطینی تبدیل شده بود. این کار دولت حافظ نه فقط از روی شعار، بلکه به صورت کاملاً عملیاتی و سازمان یافته انجام میشد که بعد از آن در دوره رهبری فرزندش بشار اسد نیز به جدیت دنبال شد. سازمان اطلاعات سوریه با مجوز مستقیم از شخص بشار اسد سالها مسیرهایی رو برای انتقال تسلیحات، آموزش و فناوری‌های نظامی به گروه‌های مقاومت در غزه را فراهم کرد. ضمن اینکه بعد از ورود آمریکا به عراق و بعد تسلط نظامی بر منطقه و سقوط دولت صدام، ایران فرصت طلایی‌تری را برای ارتباط مستقیم از طریق سوریه با فلسطین را به دست آورد. در واقع در دوره بشار اسد این روند وارد فاز جدی‌تری شد. برای همین آمریکا و متحدانش هر کاری کردند که این مسیر قطع شود تا جایی که داعش پدیدار شد. اما ایران و یارانش در محور مقاومت با شکست گروه‌های تروریستی توانستند بعد از 2000 سال تسلط زمینی خود تا مدیترانه را گسترش دهند که این امر برای تجهیز نیروهای جدید در فلسطین بسیار با اهمیت بود، خصوصاً بعد از پاکسازی اخوانی‌های حاضر در ساختار حماس. در این میان نقش سوریه بسیار پر اهمیت بود، چه از قبل از دوره سقوط داعش و چه در بعد از آن. به عنوان مثال، خیلی‌ها نمیدونن اولین موشک‌های دوربردی که به غزه رسیدن از طرف سوریه بودن، نه از طرف ایران. به جز برخی از حمایت‌های نظامی ایران، برخی از تسلیحات دیگر حماس توسط دولت سوریه تهیه و ارسال می‌شد. سلاح‌هایی مثل کورنت، RPG-29، وامپایر و موشک‌های دوشپرتاب ایگلا مستقیماً با دستور بشار اسد از روسیه خریداری شده و به دست گروه‌های مقاومت رسیدند. البته ایران زرنگ‌تر از این حرف‌ها بود که به یک مسیر اکتفا کند. در کنار سوریه، ایران از مسیر دیگه‌ای وارد ماجرای تجهیز محور مقاومت در فلسطین شد. در دوران فرماندهی شهید قاسم سلیمانی، نیروی قدس سپاه پاسداران موفق شد ساختارهای مقاومت فلسطینی رو از یک نیروی چریکی ساده به یک نیروی رزمی منظم و هدفمند تبدیل کنه. آموزش‌های امنیتی، تاکتیکی و حتی انتقال تجربه‌های جبهه‌های مختلف مثل لبنان، عراق، یمن و سوریه باعث شد نیروهای حماس، جهاد اسلامی و حتی گروه‌های کوچکتر قدرت عملیات دقیق، مخفیکاری و حمله به اهداف راهبردی اسرائیلی رو پیدا کنند. یکی از مهمترین بخش‌های این تدارکات شبکه تونل‌ها بود. تصور کنید مهندسان نظامی باید یک تونل رو با کمترین امکانات می ساختند که کیلومترها از دل صحرای سینه عبور کنه و بتونه هم سلاح، هم مهمات، هم نفرات و هم تجهیزات الکترونیکی رو رد کنه، در حالی که توسط نیروهای موساد، سیا یا نیروهای امنیتی مصر شناسایی نشه. حال این رو اضافه کنید که یک تونل نیست، بلکه به اعتراف خود اسرائیلی‌ها چیزی در حدود 500 کیلومتر تونل در زیر سرزمین فلسطین و اطرافش کشیده شده که در برخی از برآوردهای طرف ایرانی این ارقام بسیار افزایش یافته. این یعنی یک عملیات اطلاعاتی فوق‌العاده دقیق و خطرناک و بسیار هوشمندانه که شاهکار نظامی ایران و یارانش در محور مقاومت محسوب می‌شود که همه دنیا انگشت به دهان در حیرت آن هستند. قبل از سقوط دولت بشار اسد، برای محافظت از این شبکه‌های تونلی در سمت سوریه، ایران و سوریه همکاری‌های زیادی می‌کردند، اما با رعایت یک اصل امنیتی بسیار مهم: هیچ وقت همه اطلاعات رو حتی با بهترین دوستانت هم به اشتراک نگذار. یعنی اگر یکی از شاخه‌ها لو می‌رفت، بقیه مسیرها همچنان امن می‌موند.
اما همه چیز از سقوط دولت بشار اسد توسط تروریست‌ها شروع شد. بعد از کودتایی که همزمان با حمله تروریست‌های جولانی به سمت دمشق آغاز شد و توسط افسران ارشد حزب بعث سوریه در دمشق رخ داد و بشار اسد که یکی از آخرین رهبران عرب مخالف اسرائیل بود، سرنگون شد، شرایط کاملاً تغییر کرد. این کودتا توسط گروهی از افسران اطلاعاتی انجام شد که بعدها مشخص شد ارتباطاتی با موساد، سیا و حتی امارات داشتند. و نکته جالب اینجاست که بخشی از این افراد امروز سمت‌های بالایی در دولت تروریستی جولانی به دست آوردند و مابقی حذف شدند. پس از کودتا، جولانی که عملاً مهره‌ای بود از طرف تل‌آویو برای حذف مسیر تدارکاتی حماس وارد عمل شد. یکی از اولین اقدامات وی این بود تخریب کامل شبکه ارتباطی، اطلاعاتی و لوجستیکی مقاومت در سوریه. در همین دوره مأموران موساد با همکاری تروریست‌های سوریه شروع به شناسایی افراد کلیدی شاغل در شبکه‌های تونلی کردند. نام‌هایی مثل حسام لوکا، رئیس بخش ارتباطات، به بیرون درس کرد و خیلی از مسیرها به سرعت لو رفت. اسرائیلی‌ها مدعی هستند که نتیجه این اتفاقات کاهش چشمگیر حملات از غزه بود که البته این صحیح نیست، چرا که پیش از سقوط دولت بشار اسد اسرائیل زیر باران موشک‌های یمن، حزب الله لبنان و حماس مجبور به آتش‌بس شد. برخی میگویند در دوره بعد از آتش‌بس با وجود حملات اسرائیل گروه‌های مقاومت مانند قبل فعالیت ندارند و آن را به سقوط همین تونل‌ها ربط می‌دهند. به عنوان مثال، قطع یا ضعف در پرتاب موشک‌های دوشپرتاب علیه بالگردهای اسرائیلی نمونه‌ای از تأثیر منفی لو رفتن مسیرهای تدارکاتی می‌دانند. اما حالا نکته که طلایی اینجاست. ایران نه تنها از سقوط دولت بشار اسد شوکه نشد، بلکه در کمتر از 2 ماه وارد فاز بازسازی گسترده شد. نیروی قدس با طراحی یک طرح جدید خطوط تدارکاتی جدیدی رو پیریزی کرد. این بار نه از مسیر سنتی سوریه، بلکه از مسیرهای تازه با رویکردی مقاومتر، مخفیتر و چند لایه‌تر. به گفته رسانه‌های اسرائیلی، یکی از این مسیرهای جدید مصر که البته اشتباه می‌کنند. مسیر جدیدی نیست، بلکه بسیار قدیمی است. نکته جالب اینجاست که دولت مصر که سالها در نقش مانع ظاهر شده بود، اکنون به شکلی پنهانی و بدون اطلاع تل‌آویو وارد تعاملاتی پشت پرده با ایران شده تا مسیر انتقال مهمات و تجهیزات از طریق مرز رفح و مناطق صحرای سینا فراهم بشه. یعنی چی؟ یعنی ساختار نوین داره شکل میگیره، ساختاری که حتی اگر کل خاورمیانه علیه مقاومت بشه، باز هم یاران ایران در فلسطین و یا هر جای منطقه مدیترانه می توانند مستقل عمل کنند. نشانه‌های بازگشت قدرت گروه‌های مقاومت منطقه فلسطین هم کاملا مشخصه. 1. افزایش مجدد حملات موشکی به شهرک‌های صهیونیستی در هفته‌های اخیر. 2. بازگشت استفاده از ضد زره‌ها علیه خودروهای نظامی اسرائیلی. 3. مشاهده دوباره موشک‌های دوشپرتاب علیه بالگردهای آپاچی. یعنی چی؟ یعنی ایران نه تنها ضربه رو جبران کرده، بلکه زیرساخت مقاومت رو به سطح بالاتری ارتقا داده. برای ایران پایان یک افسانه، آغاز یک افسانه دیگر است. سقوط دولت سوریه شاید در ظاهر پایان یک دوره باشه، اما ایران با درک درست از شرایط جدید وارد مرحله‌ای شده که ساختار پشتیبانی مقاومت دیگه به هیچ دولتی وابسته محض نباشد. محور مقاومت وارد فاز غیرقابل نفوذ شده. یعنی حتی اگر همه کشورهای منطقه علیهش باشند، باز هم شبکه تدارکات، اطلاعات و تسلیحاتش قابل بازیابی و مقاومسازی هست.
این همون چیزیه که اسرائیل ازش میترسه و همون چیزیه که غرب سعی میکنه هرگز بهش اعتراف نکنه. به زودی تمام دنیا شاهد افزایش سریع و گسترده قدرت ایران و محور مقاومت خواهند بود و یکی از دلایلی که اسرائیلی‌ها این روزها خیلی فشار میآورند که آمریکا به ایران حمله کند این است که جلوی وقوع این اتفاق را بگیرند. البته امید دارند چنین چیزی رخ بدهد وگرنه خودشون هم خوب میدونند در واقعیت چنین چیزی رخ نمیدهد. نکته پایانی این است که با وجود همه سختی‌ها، هژمون ایران و یارانش در محور مقاومت در منطقه کارشون رو به نحو احسن انجام دادند. پس حواستون باشه که شما به عنوان یک ایرانی در بخش جنگ رسانه‌ای و روانی مغلوب دشمن نشوید. امیدوارم از این تحلیل خوشتون اومده باشه. یادتون نره از کانال حمایت مالی کنید و کانال رو به دوستان خود معرفی کنید. لینک حمایت مالی در بخش توضیحات ویدئو هست. انشاءالله که هر جا هستید حال دلتون خوش باشه. یا علی، خداحافظ.